به نام خداوند بخشنده و مهربان. الله سبحانه و تعالی می فرماید: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. یعنی ای مردم، وعده خدا حق است. زندگی دنیا شما را نفریبد و آن شیطان فریبنده به خدا مغرورتان نگرداند. سوره فاطر آیت 5. در تفسیر این آیت ابن کثیر رحمه الله می گوید: ای مردم، وعده خدا حق است، یعنی بدانید که در حقیقت روز قیامت برپا می شود و این حیات دنیا چیزی نیست اگر مقایسه کنیم با آن نعمت‌هایی که به صالحان در روز قیامت داده می شود. پس این حیات دنیا شما را فریب ندهد. نشود که به خاطر این حیات دو روزه آخرت خود را که ابدی است از دست بدهید و این چنین نشود که شیطان فریبنده شما را فریب بدهد و شما پیروی از پیامبر صلی الله علیه و سلم را گذاشته پیروی به شیطان کنید. پس برادر و خواهر عزیزم، این پول و مال دنیا، این حیات دو روزه ما را فریب ندهد و این چنین این شیطان فریبنده که همه وقت دشمن آشکاره ماست، همه وقت با ما مبارزه میبرد، ما را فریب ندهد. پس از فریب این دنیا و شیطان خود را حفظ نماییم و یگانه چیزی که ما را از این دو حفظ می نماید این چنگ زدن به قرآن کریم و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم می باشد. پس چنگ زنیم به قرآن و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم، انشاءالله از رستگاران خواهیم گشت. این بود معلوماتی کوتاه درباره این آیت و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.